ما خبر نداشتیم، نمیدونستیم. اکنون فهمیدیم که وقتی که یک نفر پیشوای ملت اعلام می شود باید در پارلمان همه 100% راضی باشند. اگر یک نفر اعتراض کرد پس در پیشوا بودن اون نفر شک و شبهه به وجود می آید. برای این لازم بود است که حزب نهضت اسلامی تاجیکستان بسته شود، حزب کمونیست از پارلمان رانده شود و اگر نه تنها بسته شود، ممنوع شود، بلکه فرصت خوب هم هست که جهان بر ضد اکستریمیسم و تروریسم اسلامی مبارزه برده ایستاده است. حزب نهضت اسلامی تاجیکستان رو با استفاده از اون فتنه‌ای که در ماه سپتامبر رخ داد، همچون حزب اکستریمیستی و تروریستی اعلام کنند که حالا هم روشن نیست که عامل‌ها و سبب‌های این فتنه چه هست، ولی دیگر معلوم شد که چند چیز معلوم شد. یکی، نهضت اسلامی تاجیکستان هیچ ربطی به این حادثه ندارد، هیچ کس اثبات کردن نتوانست. دوم اینکه معلوم شد که البته این توطئه بعضی از دایره‌ها بود است که نقشه کشیدن و به خاطر هم بدنام کردن اپوزیسیون و بخصوص حزب نهضت اسلامی تاجیکستان و هم از بین بردن بعضی شخصیت‌های ملی، بعضی جوانمردها که سابق در اپوزیسیون بودند بعداً وارد حکومت شدند ولی هویت ملی و دینی خود را گم نکرده بودند.